درود و سلام دارم خدمت بینندگان عزیز هر جایی که هستید. بسیار خوشحالم که بار دیگه خدمتون هستم. امروز افتخار دارم که دو تا از مهمانان عزیزمون فرهیخته که قبلا هم من در خدمتشون بودم مهمان من هستن امروز و قبل از اینکه به سالن بریم سپاسگزارم از تلویزیون ایرانی کانادا که این فرصت در اختیار من گذاشتن. از مهندس فرزاد تشکر میکنم، سپاس دارم که به من یاری میدن، کمک میکنن برای بهبود این برنامه. میخواستم که بدون اینکه وقتی رو تلف کنم برم توی سالن و به مهمانان عزیزمون سلام و درود بگم. دکتر ناهید حسینی به ما پیوستن از لندن و یک خانوم فرهیخته دیگه هم داریم از لندن، دکتر میترا بابک که معرف حضورتون هستن. هر دو بانو در دفعات مختلف اینجا بودن. به شما دکتر بابک درود میگم، سلام میگم، خوش آمدید. خواهش میکنم، درود گرم تقدیم خود شما ناهید جان عزیزم که برلین یار هم دیگه بودیم و چقدر خوش گذشت به همه ما که این اتفاق تاریخی رو واقعا در کنار هم بودیم و تونستیم یکی دو روزی هم بیشتر در کنار هم باشیم. از دورا دور دنیای مجازی من کلی دوستای فرهیخته پیدا کردم و چقدر خوبه که این فرصت ها پیدا میشه که ما از نزدیک بتونیم همدیگر رو ببینیم و لذت ببریم از اینی که چقدر خوبه که هستیم. من به اون عزیزان میگم چقدر خوبه که هستیم، همطور خود شما افشین جان. ممنونم که دعوت کردید و خوشحالم که در کنار ناهید جانم هستیم. خیلی سپاسگزارم. دکتر حسینی به شما هم درود میگم، خوش آمد میگم و ببینیم که شما چی برای ما دارین، سلام و درود دارین برای ما یا ندارین امروز. حتما، من همیشه در برنامه شما بسیار خرسندم که شرکت میکنم با کمال میل و ممنونم از شما عزیز و گرامی و همینطور خیلی خوشحالم که امروز با خانم دکتر میترا بابک عزیز همراه هم هستیم و همینطور سلام دارم به بینندگان برنامه. ای وای، من اونو یادم رفت نایجا. نه، فرصت هست. ما امروز همینطور که همه دوستان شما مسلمن میدونین که این قطعنامه شورای حقوق بشر سازمان ملل امروز آمد بیرون و باعث بسیار بسیار خبر خوشی بود. یکی از خبرهای خوشی که راجع به این قطعنامه این بود که 25 تا رأی مثبت داشت و انتظار می رفت ظاهراً 17 یا 18 تا رأی بیارن. بنابراین برای خیلی ها مثل عفو بین الملل اظهار کردن که این تعداد بیشتر از اون چیزی که انتظار داشتن بود و طبق معمول تعدادی هم مخالف بودن. 6 تا کشور مخالف این قطعنامه بودن که مسلما میدونیم کدوما هستن. چین هست و عرشبت که کوبا هست، من یادداشت کردم کره شمالی و پاکستان و اریتریه ونزوئلا. نکته که برای من جالبه اینه که چرا پاکستان نیومد ممتنع بده؟ حالا من وارد این نمیشم، فقط میخواستم که ببینم که خیلی سریع از شما سوال بکنم. دکتر بابک نظر شما چی هست راجع به این قطعنامه؟ چیزی دارین که اضافه بکنین برای بینندگانمون؟ من حتما، من دو تا از اتاقای امام زمانم که با پمس در مورد این اتفاق بزرگ، واقعا یه پیروزی بود، یه جشن برای ما، یک جشن خیلی بزرگ و فرخنده است واقعا و یک تودهنی بزرگ به جمهوری اسلامی و خوشحالم از این قضیه خیلی زیاد. در کنارش بسیار متاسفم برای کشور ارمنستان که واقعا ملت ارمنستان چقدر شرمنده این قضیه شدن. ببینید ما 43 44 سال از سینما رکس آبادان، ملت ایران چجور شرمنده یک دولت اسلامی جنایتکار واقعا راندخار و قارتگر بود و ما چقدر قضاوت شدیم. من همیشه همه جا میگم حتی در کشورهای دموکراتیک هم مردم رو از دولتهاشون جدا بدونید، وای به حال کشورهای جهان سوم. و واقعا متاسف شدم از ارمنستان که یه همچین
یه همچین کاری رو در تاریخی که از حساس ترین زمان تاریخی خاورمیانه یک همچین تصمیمی رو گرفت. به طبق موقع عزیز ارمنی اتفاقا همون موقع برام نوشت به اتاق که بودم که چقدر از این مسئله خودش شرمنده و مردم ناراحتن. کشوری که سالیان سال تلاش کرد از طریق سازمان ملل بتونه جنوساید و اون کشتار دست جمعی رو بتونن تصویبش بکنن و آخر کردن و ما هم جشن گرفتیم، در سمینار خودم جشن گرفتیم برای ارمنستان و ارمنی های عزیزمون و ببینید که چگونه این اتفاق افتاد. اما در مورد سوال شما خیلی مهمه. ببین اولا یک فاجعه و یک شرم‌آوری خیلی بیشتر برای جمهوری اسلامی شد به خاطر این لیستی که رأی مثبت دادن، بله گفتن که در کنار شما نیاکای چه کشورهایی بود. به اضافه یعنی ایران کاملا منزوی شد با این قضیه بیشتر. به اضافه اینی که گفتی چرا پاکستان؟ ببینید پاکستان یک کشور اسلامیه، جمهوری اسلامیه. انقلاب ایران انقلاب زنانه است. ما پسا اسلام رفتیم. ما رنسانس رو به وجود آوردیم. ایران رنسانس خاورمیانه شده. طبیعتاً از دولت پاکستان طبیعتاً اگر خرد داشتن لاقل ممتنع می دادند. ولی اینجا نشون میده که چقدر حراسناکند. از این انقلاب کودک و نوجوان و جوان زنانه ما که این چنین بر علیه هر گونه ایدئولوژی و به خصوص اسلام در دولت داره تلاش میکنه که نه بگه به هر حکومت ایدئولوژی و حقوق بشر رو قانون خودش میدونه. بله البته اینطور که گفته میشه اون هیئت حقیقت یاب که قراره که از هفته دیگه شروع کنه کارش انجام بده حدود یک سال ممکنه طول بکشه. من با خودم گفتم که تا یه سال دیگه امیدوارم که جمهوری اسلامی نباشه، البته اون کار خودشون انجام میده. دکتر حسینی نظر شما چیه راجع به این قطعنامه امروز؟ منم فکر میکنم بسیار خبر خوبی بود و در ایزولا کردن جمهوری اسلامی نقش مثبتی داره. من استنباطم بیشتر این هستش که جامعه جهانی داره متحد میشه علیه ایران و اگر دقت کرده باشید چین خیلی تلاش کرد که جمهوری اسلامی رو نجات بده ولی موفق نشد. اما میتونم بگم خوشحالم که حداقل هند رأی ممتنع داد. و در مورد پاکستانم خب به هر حال با توجه به این که رفتن جمهوری اسلامی یقه اونها هم گرفته میشه، برای ما خیلی طبیعیه که ببینیم اون هم رأی منفی داده. در مورد این که طول میکشه تا وقتی این کمیته حقیقت یاب بتونه بررسی بکنه جنایات جمهوری اسلامی رو، به هر حال ما الان نمیتونیم پیش بینی بکنیم چه وضعیتی پیش میاد در مورد جمهوری اسلامی. اما مسئله اساسی محاکمه و مجازات این مجرمین است به جرم جنایت علیه بشریت، به جرم کودک کشی، به جرم نسل کشی، به جرم استفاده از ابزار و آلات جنگی علیه مردم ما. در هر شرایطی اینها مجازات و محاکمه بشن برای مردم ایران افتخار و سربلندی. بله امروز سراسر جهان اعتراضات ادامه داشت و یک شنبه هم بازم هست. میدونم که دکتر حسینی شما در یکی از اینا شرکت کردید. تعداد اگه میتونه خیلی کوتاه بفرمایید که تعداد چقدر بودن اونجایی که شما بودین در لندن؟ لندن خب شهر بزرگی هست و این اتفاق میفته که در جاهای مختلف به اصطلاح تجمع برگزار بشه. امروز دو جا ما تجمع داشتیم، در ترافالگار اسکوئر بود و همینطور در جلوی دفتر سازمان ملل متحد. من رفتم اونجا و تعداد قابل توجهی از هموطنان در اونجا شرکت داشتن و با پلاکارت ها و همینطور پوسترهایی که در دست داشتن. ایران اینترنشنال گزارش هایی تهیه کرد از شرکت ایرانی‌ها در این تجمعات. شعاری که داده شد از کردستان تا تهران جانم فدای ایران بود. من همگرایی و اینکه مردم برای پشتیبانی از واقعا کردستان اومده بودن این رو با تمام وجودم احساس کردم. بله من راجع به موضوع قبلی من با خودم نوت برداشتم که کشورهایی که به این قطعنامه
مثبت رأی دادن، یعنی طرفدار مردم ایران بودن. براشون میخوام برای همه این سفارت هایی که در اینجا هستن براشون نوت بفرستم و سپاسگزاری بکنم، و در ضمن برای اون 5 تا کشور هم براشون نوت بد بنویسم و اینو به این صورت دارم میگم که اگر بینندگان عزیزمون خواستن که کمک بکنن به اون کاز و اون علتی که ما داریم باهاش مبارزه میکنیم، میتونن این کار رو انجام بدن. امروز صبح من شنیدم که آقای ووریا غفوری رو بازداشت کردن. علتی که اینو مطرح میکنه، حالا یه عکس هم ازش بود، اگر بله، اگر به کشتار مردم بی تفاوت هستی، ایرانی که هیچ انسان هم نیستی. این به من خیلی خیلی مزه داد، این چیزی که گفته شد. من از من سرداد میخوام دو مرتبه اینو میخوام ببینم که دلم خوشحال بشه که بتونن دو مرتبه این تصویر رو. علتی که اینو خواستم که بیارم، اول که یادی بکنیم از این قهرمان، از این پهلوان ایرانی که این پیامو گذاشتن و مردم ببینن که ایشون بازداشت شده و میتونن هر کاری که از دستشون بر میاد برای آزادی ایشون انجام بدن. اگرچه ایشون به نظر من یکی از قهرمانان داخل ایران هست که ما بهش افتخار میکنیم. ولی علت اصلی این موضوع، میخوام برم به کرمان، به کردستان. دکتر بابک، میخواستم نظر شما رو، میدونم که شما توی کلاب هاوس زیاد تشریف دارین و این مطالب رو به جزئیات مطالعه میکنین و بحث میکنین، میخواستم به صورت پیش درآمد نظر شما راجع به این چیزهایی که الان در کردستان میگذره چی هست؟ ببینید، دولت جمهوری اسلامی تمام تلاشش رو کرد در طول 30-40 ساله کردستان رو قاتل و سربریدن و تروریست معرفی کنه و تجزیه طلب، و در کنارش هم بلوچستان و همینطور اشرارن و اینن و آنن. نسل ها رو تلاش بر شستش و مغزی کرد، اما به یک باره بعد از مهسا واقعا یک دنیای دیگه به مردم داخل و خارج از کشور داد. یک آگاهی، یعنی نسل تازه نشون داد که این صحبت ها، این تبعیض نژادی ها، این تبعیض ها چقدر دروغه و چقدر خطرناکه و دشمن اصلی ما خود آنها هستن. این باعث شد که یک همبستگی، یک همدلی، یک امپاتی و سیمپاتی برای کردستان و بلوچستان و خوزستان به وجود اومد، برای عربهای عزیزمون، کردهای عزیزمون، بلوچهای عزیزمون، آذریها و گیلان و مازندران، ترکمن، استان فارس، همه و تهران. و این خیلی خطرناکه برای جمهوری اسلامی که سالیان سال تلاش کرد برای تفرقه، یک همچین همبستگی بمب اتم براش. تلاش کرد با 2 بار بمب‌گذاری، کشتار در نماز جمعه بلوچستان، تلاش کرد یه جوری جنگ را بندازه، موفق نشد، برای اینکه تجارب و درایت احزاب کردستان و رهبرانشون نشون داد که نمیشه. برای اینکه حقیقتا اگر که کوچکترین جنگی به وجود بیاد در هر کدوم از این شهرها، طبیعتا موفق نمیشه، به خاطر اینکه یک دولتیه با این همه سلاحی که داره. پس این خودش که خیلی تلاش کرد از بین رفت. کار آخری که کرد، تلاش کرد دوباره حال حکومت نظامی درست بکنه برای کردستان، و به نوعی دقیقا 2-3 روز قبل از بازی های شرم‌آور، به نظر من، بازیکنان تیم فوتبال ملی که نمیتونم بگم، من میگم تیم امتی، به خاطر این یعنی دقیقا یه تفرقه این چنینی بندازه. اونا هم که رفتن 4 نفر تعظیم کردن، که من گفتم ای کاش به اون قد و قامت درازت یک جور شرف در اون مغز تو اندیشت بود. و دیدیم که این یک جنگ این چنینی به وجود آمد. در کنارش یه سری رفتن تلاش کردن ارگنایز بکنن همونجا چی کار کنن. قطر هم که میدونی نقض حقوق بشر، دستش تو دست جمهوری اسلامی. اردوغان هم که دستش تو دست جمهوری اسلامی. و تلاش کردن که از این طریق هم ترس و رعب و وحشت به وجود بیارن، هم بلکه احزاب کردستان دست به اسلحه ببرن. خودشون اسلحه رو بردن جشن‌ها، تلاش کردن از طریق جشن‌های کرد یه جوری نشون بدن که مثلا کومولو و حزب دموکرات اسلحه دارن، اما باز هم باختن. امروز هم که در اتاقای کلاب هاوس تلاش کردن، باز هم نتونستن، برای که مردم به یک بیداری بسیار متفاوت رسیدن. به همین جهت حالا تلاش کردن که در تهران، و
و شهرهای کلان اگه دقت کنیم یه مقدار آرام تر شده. دوباره یک سری متعصب، یک سری متعصب نادان بیشعور و یک سری سایبری تلاش کردن با توهین کردن به تهرانی ها، توهین کردن به شیرازی و اصفهانی ها و مشهدی ها دوباره تفرقه بندازن. و این خیلی حساسه، خیلی حساسه این قضیه. بله بله. و بعد جان اجازه بدم؟ بله خواهش میکنم. بله. و این مسئله خیلی خیلی حساسه، برای اینکه الان یک همبستگی بسیار یونیکی بین کرد و فارس و ترک و بلوچ و آذری به وجود اومده و ترکمن و همه به وجود اومده. الان یه دفعه اگر کرد بیاد اینجوری صحبت کنه، تهرانی رو مسخره کنه و یا اینکه تهدید خطونشون کشیدن، اینا بسیار خطرناک. و من اعتراض کردم در دو سه تا از اتاقها، اتاق آقای برزگر بود، اتاق بیسی و اتاق فرج سرکوهی بود، ورنینگ اختار، این مسئله بسیار خطرناکه. اگر داری با تعصب این کارو میکنی نکن. این اتفاق فاجعه جمهوری اسلامی 43 ساله در دهه 60 تا 67 ما چقدر دختر داشتیم که ریپ شدن، شکنجه شدن و زیر خروارها خاک، حتی اسمشون هم نمیدونستن، در روزنامه ها پخش کردن. نیاید بگید فقط کردستان هزینه داده. حتما کردستان خیلی هزینه داده. کسی که نمیتونه کتمانش بکنه، هر کس درد کرد و بلوچ و خوزستان رو بخواد کتمان کنه از بیجوری خودشه و یا سایبریه. اما الان تو این برهه بسیار حساس نباید تحقیق کنید. به قول من در برنامه کلمه آقای حسین بور که خودشون یه بلوچ هستن، گفتن بالای 100 هزار تا فقط کرد در تهران، بالای 100 هزار تا فقط بلوچ در تهران. این چنین صحبت کردن ها بسیار به نظر من خطرناکه. و خوشبختانه الان کاوه آهنگری در همون ندای زاگرس خودش اتاق دیگری باز کرد، خودش داره اداره میکنه و اسمش هست آسیب شناسی. واقعا باید تو این لحظات بحرانی که اتاق فکر جمهوری اسلامی تلاش بر تفرقه میکنه، ما باید سریع آسیب نشانی کنیم و همچنین یک پله، حداقل یک پله جلوتر از اتاق فکر جمهوری اسلامی ما حرکت کنیم. ضد حمله. خانم دکتر حسینی، شما که اصالتاً کرد هستین و باعث خوشحالی هست که شما رو تو این برنامه هم داریم، هم به عنوان یک بانو و هم به عنوان یک کرد و یک فرهیخته، نظر شما چی هست راجع به اوضاع کردستان و در قبل از اینکه تشریف بیارین، یعنی روی روبروی دوربین مطلبی هم گفتین که ظاهرا رژیم میخواد که کارهایی رو بکنه که در حقیقت تفرقه به اندازه همونطوری که دکتر بابک گفتن، نظرتون چی هست راجع به مسائلی که الان داره میگذره در کردستان؟ من ابتدا میخوام بگم که با صحبتهای خانم دکتر بابک کاملا موافق هستم. یک. دوم، بسیار افتخار دارم به وریا غفوری، یک شخصیت بسیار محبوب و معقول و یک رهبر واقعی، کسی که هم دلش برای کرد میسوزه و هم دلش برای ایران میسوزه. به نظر من یکی از کسانی که در آینده ما میتونه نقش اتحاد و همبستگی در ایران ایفا بکنه همین وریا غفوری است. در ضمن بگم آقای افشینجم، وریا به معنی هوشیار هست. بله. کسی که باهوش باشه میگن. و بسیار ناجوان مردانه در مقابل فرزندانش در واقع اونو دستگیر کردن. در مورد تفرقه، من بارها و بارها این رو در برنامه های مختلف گفتم، سالهای سال هست این رو گفتم که مردم ما ایرانی ها خب از اقوام مختلف با زبانهای مختلف با فرهنگهای مختلف هستیم و اما هیچ موقع این مردم با این تنوع نمیخوان ایران رو تجزیه بکنن. من نمیگم که افرادی نیستن که در این مورد حرف نزنن، هستن، ولی در اساس همیشه اینجوری بوده که ما مردمان ایران با هم متحد بودیم و در مواقع اساسی و در مواقع نیاز، در مواقع دفاع از مرزهامون با هم متحد و یکی بودیم. الان به نظر من جمهوری اسلامی از این تنوعی که در
کشور ما وجود داره نهایت سوء استفاده رو کرده و این تفرقه که ازش صحبت میکنیم حالا فرق نمیکنه، ممکنه تفرقه بین زن و مرد باشه، بین شیعه و سنی باشه، بین نمیدونم حجاب دار و بی حجاب باشه، بین نمیدونم طبقه کارگر و پولدار باشه، بین خلاصه هر تیپی که در ایران شما در نظر بگیرید میتونه این تفرقه رو در بین اون کسانی که دارای تفاوت نظر هستند، حتی تفاوت قیافه هستند، حتی تفاوت لباس هستند، اونقدر فرهنگ سازی در این زمینه کرده که شده تبدیل شده به یک بخشی از فرهنگ نه فقط مردم عادی بلکه روشنفکران ما. حتی روشنفکران ما هم دچار اشتباه میشن. ببینید ما کردها، البته من اینم اینجا توضیح بدم، هویت خودم و من همیشه به عنوان یک زن که برای یک جامعه انسانی تلاش میکنم معرفی میکنم، ولی امروز میخوام به شما بگم به عنوان یک کرد، مردم کردستان در آبادی، در آزادی و در دموکراسی خواهی برای ایران در طول تاریخ نقش داشتن. ما کردها اصیل ترین قوم ایرانی هستیم و امروز میبینیم بعد از مهسا دختری که مظلومانه کشته شد و در تهران وقتی گفت من غریب هستم تمام ایران پاشد، تمام ایران به دفاع از ژینا یا مهسا امینی دست به اعتراض زد. ما احتیاج داشتیم به یک به اصطلاح جرقه به خاطر اینکه کشورمون در حال انفجار بود و این کبریت رو ژینا زد. شعار زن زندگی آزادی بعد از اون از کردستان میاد و من فکر میکنم که این عامل اصلی اتحاد ما، پیوند ما در مقابل با جمهوری اسلامی است. بنابراین آگاه باشیم به اون به اصطلاح سیاستی که جمهوری اسلامی برای تفرقه و برای تخریب افراد در ایران به کار میبره، مثل حامد اسماعیلیون، مثل مسیح علی نژاد. هوشیار باشیم و همه با هم متحد باشیم برای اینکه دشمن همه ما جمهوری اسلامی است. بله، راجع به این قسمت آخر که خانم علی نژاد گفتین و دیگران بر میگردیم، ولی قبل از اینکه برم پیش دکتر بابک که البته حتما میدونی که دکتر بابک کردی هم خیلی خوب میدونن، نمیدونم که میدونستین دکتر حسینی یا نمیدونستین، در هر صورت یک پرسش خیلی سریع دارم و اونی که الان میدونیم که درخواست غذا دارو برای کردستان شده. ما الان دوستانی داریم که شروع کردن به جمع‌آوری پول و دیروز و امروز مقدار پول تهیه شده و فرستاده شده. شما اگر کسانی رو میشناسین یا اینکه میدونین، حالا بعد از اینکه برنامه تموم شد میتونین برای من بفرستین که من برای تبلیغ برای جاهای مختلف بذارم که بتونیم آگاهی بدم. دکتر بابک، شما راجع به فوتبال صحبت کردیم، میخوام برگردم به اون قسمت برای اینکه برای منم خیلی مهمه. میدونیم که فردا با مسابقه با ولز هست، نمیدونیم که چه اتفاقی میفته، آیا سرود نمیخونن میخونن، ولی برای من خیلی خیلی مهم بود کاری که انجام شد. امیدوار بودم کار بیشتری انجام بدن ولی نکردن. من فقط یک پیش درآمدی بگم بعد میام خدمتتون، و اونی که من فکر میکنم فوتبال مثل یک حرفه دیگه است، مثلا بقالیه، مثل یک سازمان، مثل شرکت برق، آب یا هر چیز دیگه. اونا اعتصاب کردن و نیومدن. اینا هم به نظر من به خاطری که حرفشون هست نمی باید میرفتن، یا اگر رفتن باید بازی نمی کردن، برای اینکه اینطوری به صورت یکم زیاد اینجا یکم کم اونجا ما نمیتونیم با جمهوری اسلامی بجنگیم. یعنی باید فوتبالیست، سلبریتی، هر کسی باید با اینا بجنگه. بنابراین من شخصا خیلی دیساپوینتد شدم، خیلی ناراحت شدم از این کاری که کار اساسی که اینا نکردن. امیدوارم که با این همه پیام هایی که از این چند روزه اومده اونا تغییر بدن. البته میدونیم که تحت کنترل بسیار شدید
حراست هستن و غیره. ولی در هر صورت من میگم که هر کاری که کردن و هوشون کردن به نظر من حق مردم بوده. آمار هم نشون میداد قبل از مسابقات بین 70-80% از مردم نمیخواستن که اینا برن برای بازی، یا اگرم رفتن یه کاری بکنن که باعث سرافرازی بشه. نکته آخر این که اینا میتونستن کاری بکنن که در تاریخ فوتبال دنیا اسمشون ثبت بشه، ولی این کار نکردن. با شما هستیم، شما از شما بشنویم. بانو، ببینید ورزشکاران اوکراینی چه کردن، ورزش و تیم فوتبال ملی ما، ملی که چه ارز کنم، قومتی ما چه کرد. ببینید لحظه تاریخی بسیار حساسیه در داخل کشور، کشوری که حکومت اسلامی که کودک کشه و اینا رفتن دست به سینه شدن، رفتن عکسای مسخره بازی گرفتن، همه اینا رو منم پست کردم، بسیاری پست کردم. و رفتن اونها و پشت کردن به یک این همچین جنایاتی، درسته که شما میگید حراست دارن اینا، خونشون که اولا که خونه هیچ کس از هیچ کس رنگین تر نیست، دومن من چند بار گفتم واقع 4 تا چک میخوردید از همون حراستی که شما میگید. شما رو که اعدام که نمی کنن، یه تیم فوتبالی که نمیتونستن دستگیر کنن، بندازن زندان یا اعدامتون بکنن، اما میتونستید تاریخ ساز بشید برای خودتون، نام خودتون، و همچنین برای یک ملتی که این چنین گرفتاره. اما شرمساری رو برای خودشون گذاشتم. فکری که من داشتم، امیدی که داشتم اینه که اینا برن، آرزوی همه فوتبالیست هست که به جام جهانی برن. باشید. امید من این بود که اینا برن زمانی که وسط اون بازی هستن، بشینن مثل خدا نور یه حرکت سمبولیک انجام بدن و بازی نکنن. می‌دونید چه اتفاق بزرگی می‌افتاد؟ بله. اینو که می‌تونستن می‌بازن. مگه در برابر انگلستان اینا می‌تونستن ببرن؟ اما این حقارت و این ذلالت رو برای خودشون گذاشتن. و کنارش جمهوری اسلامی ذلیل‌تر شد. جمهوری اسلامی مثلا می‌خواست بگه که تیم فوتبال با ما، بیشتر به خودش گند زد. تختی همیشه تختی ماند و اینا با بی‌شرفی در تلویزیون صدا و سیما ورزشکارای جنایتکار همراه با جمهوری اسلامی رو نامشون رو گذاشتن در کنار تختی، که خوشبختانه پسر تختی نوشته که نام پدر من در کنار این جنایتکاران نگذاشتن. تختی تختی شد. تختی وقتی هم که باخت، روزی وقتی امروز من ریسرچ میکردم، روزی که باخت و برگشت از جام جهانی، در فرودگاه قوقا کردن براش، تختی رو رو دست بردن و قهرمان خودش رو میدونستن حتی با باخت تختی. اینجاست که لحظه های تاریخی سلبریتی ها به خصوص در قرن 21 ثانیه به ثانیه ثبت میشه. و وای به حال توی سلبریتی، وای به حال توی انسان در هر شرایطی که هستی، این لحظات تاریخی رو بکنی شرم و ننگینی بر پیشانی و نام خودت که نسل های بعدی هم شرمنده تو بشه. در آخر بگم درود میفرستم به دختر خود شما نازنین افشین جان، که باعث افتخار شد برای ایران و ایرانی، و امیدوارم این اشخاصی رو که در کنار یکدیگر گذاشتن، شاهزاده رضا پهلوی، علی کریمی، دختر گل شما نازنین افشین جان، مسیح علی نژاد و خود بوریبوریا، امیدوارم در کنار شما باشه. و بعد تو اتاق گفتم امیدوارم 2-3 نفر از اتنیک ها هم که خودشیفته نیستند، از هر کدوم 1 نفر نماینده بشن در این هماهنگی شورایی قرار بگیرن، تا دهنهای گشاد جمهوری اسلامی بسته بشه و دشمن دیگه شاد نباشه و هیچ بهانه‌ای هم به دست هیچ نادانی نیفته. امیدوارم این شورای هماهنگی هر چه زودتر شکل بگیره. واقعا اگر احیانا نام کسی رو از قلم انداختم پوزش میخوام، اگر یادآوری کنی خوشحال میشم. حتما. نکته ای که میخواستم اضافه کنم به صحبتهای شما بانو بابک، این که این آقایون رفتن به دیدن آقای رئیسی قاتل و اونجا یک دوتاشون هم دلا شدن و خم شدن و بعدم سکه ای گرفتن. حداقل من انتظار داشتم اول که نرن، اگر کم رفتن اون سکه هم که گرفتن، 10 تا سکه یا هرچی، همونجا میگفتم ما این سکه ها رو میخوام بدیم به مردم بینوا، چون اینا همشون توی لیگ های مهم فوتبال بازی میکنن و نیازی به اون سکه ها نداشتن.
بانو حسینی، شما نظرتون راجع به این موضوع چی هست؟ راجع به این فوتبالیستا و داستان فوتبال؟ من خیلی متاسفم که بگم به عنوان یک ایرانی دلم میخواست این تیم خب برنده نشه، میدونستم هم که نمیشه در مقابل انگلیس با توجه به اینکه تیم خیلی قوی هست، معلوم بود خب میبره، ولی خیلی افسوس میخورم که ما ایرانی ها آرزو داریم تیم ملیمون به این وضعیت دچار بشه. این واقعا فاجعه است، ولی خب چه کنیم که آقای طارمی فوتبالیست میاد به اون شکل میگه من تا آخر عمرم برای جمهوری اسلامی بازی میکنم، در نظر نمیگیره که چند هزار نفر در زندان هستن، چند صد نفر کشته شدن و حداقل 50 کودک به دست جمهوری اسلامی کشته شده. این فوتبالیست ملی به چه درد ما میخوره؟ ولی ما در کنارش میبینیم کسانی مثل علی کریمی داریم، دو علی دایی داریم و یا قفوری داریم و افراد این چنینی. خب معلومه که آینده ما روشنه و من اصلا در این مورد شک ندارم که همین تیم فوتبالی که فوتبال تیم ملی فوتبال ما که این همه مردم اونها رو تشویق میکنن، پشتیبانی میکنن، کسانی مثل این سه نفری که اسم بردم از اونها در خواهد اومد. میدونید که علی دایی هم حبس خانگی هست، وریا رو گرفتن، کریمی هم خب الان در خارج از کشور است و اینها، این تیم باید یاد بگیره. منتها به نظر من جمهوری اسلامی و قطر با توجه به اینکه دستشون در خون کشتار مردم ما، به نظر من هر دوتاشون با هم مثل هم دست دارن، این بردن تیم ملی فوتبال به قطر و نمایشی که میخواستن بدن به نظر من هم با شکست مواجه شد، آبروریزی برای خودشون شد و همینطور کسی که در فیفا بوده و پول زیادی گرفته بابت اینکه اولا مسابقات فوتبال رو در قطر برگزار بکنن و همینطور از به اصطلاح جمهوری اسلامی به نحوی حمایت کرده، الان زیر سوال هست. هیچ موقع اون ناراستی ها و تاریکی ها نمیمونه زیر وصلا سیاهی ابر، بالاخره روشنایی هم میاد و روی اون کسانی سیاه میشه که علیه مردم خودشون کار کردن. ببخشید افجیر، من خیلی کوتاه یه چیزی اضافه کنم. ببینید، میدونید که در مورد LGBTQA انگلستان خیلی خیلی ماهاست که شروع کرد برای حمایت از این عزیزان که میخوان برن حامی تیم فوتبالشون بشن و فن فوتبالشون هستن، اذیت و آزار نبینن، بی حرمتی نبینن. هر روزه واقعا در تلویزیون در رادیوها صحبت میشد در موردش. همچنان قطر اجازه نداد، میخواستن که اون دروازه‌بان همیشه اون لباس رو میپوشه، اجازه ندادن. ببین قطر یک امارات، قطر اینا حکومت‌های اسلامی دارن، منتها رنگ و لقبی دادن بهش که شکل و ظاهرش یه مقدار متفاوت شده، اما از درون شدیداً اسلامی هستن و دقیقاً هم همراه جمهوری اسلامی هستن و همچنان هم از رنسانس ایران بسیار حراسناک هستن و پولهای خیلی کلانی هم به فیفا دادند. این رو هم فراموش نکنیم، شر بر فیفا که خود شد یک مافیا. بله بله، این پرزیدنت فیفا گفته بود که این هفته پیش گفته بود که ما اشتباه کردیم که جام جهانی رو برای قطر برای اونجا گذاشتیم، بنابراین خب البته به قول معروف دیگه it's too late. راجب بانو بابک، راجب ائتلاف صحبت کردیم و خیلی ممنون که یادی از نازنین افشینجان کردیم، خیلی سپاسگزارم، حتما این برنامه رو میبینه و از شما سپاسگزاری میکنه. اسامیرم بردیم، ولی نکته که برای من خیلی، برای من و شما و میدونم برای همه مهم هست، ما الان وضعیت فوق‌العاده خطرناکی رو در کشورمون داریم و این ائتلاف که البته خود ائتلاف معنی موقتی داره، میتونه موقت مثلا یک ماه باشه، یک سال باشه، یا هرچی، فرق میکنه بین ائتلاف و اتحاد. بنابراین هر کسی میتونه عقاید خودشو داشته باشه، اون
نوع حکومت یا هر چیزی که میخواد داشته باشه، ولی میتونن ائتلاف بکنن برای یک یا چند موضوع که در این مورد به خصوص چند موضوع سرنگونی جمهوری اسلامی هست و این یه چیزیست که به نظر من تمام مردم ایران انتظار یه همچین ائتلافی رو دارن. از شما میخوام بشنوم و بعد از شما دکتر حسینی که شما چی پیشنهاد میکنین امروز برای شاهزاده خانم علی نژاد، حامد اسماعیلیون و اسامی فوتبالیستایی که دکتر حسینی مطرح کردن و چند نفر دیگه میتونه مثلا این یک ائتلاف یا کوالیشن مثلا 10 نفره، 15 نفره، 20 نفره باشه، چون افراد بسیاری ما داریم. متاسفانه و متاسفانه اون کسانی که ما میخواییم در ایران ازشون استفاده بکنیم همشون در زندان هستن، بنابراین بدون حضور اونها مجبور هستن یا مجبور هستیم که یک تعدادی باشن که بتونن کارهایی رو انجام بدن. با شما هستیم، نظر شما رو داشته باشیم. خواهش میکنم. ببینید، میدونید که این ائتلافی که داره شکل میگیره بین مسیح علی نژاد و شاهزاده رضا پهلوی و نازنین عزیز ما و همچنین حامد اسماعیلیون و علی کریمی، میدونید که دوباره جمهوری اسلامی به تقلا افتاد، دوباره هراسناک شد، برای اینکه هر ائتلافی بسیار خطرناکه دیگه براش. شروع کردن به سمپاشی بر علیه مسیح، بر علیه شاهزاده، بر علیه حامد اسماعیلیون که همیشه در طول تمام عمرشون این کارو کردن. و حتی اتنیک های ما هم، من در بعضی از اتاقا دیدم بعضی از افراد، آنها هم دارن متاسفانه آب به آسیاب جمهوری اسلامی میریزن، همون صحبت ها رو میکنن. درد اینجاست. ببین، خرد فردی و دانستن لحظات بسیار حساس و از بین بردن تعصب فردی یکی از اساسی ترین کاریه که همه ما انسان‌های روی کره زمین بعد انجام بدیم. تعصبه که انسان رو کور میکنه، گوشش رو ناشنوا میکنه و زبانش رو دراز میکنه. یه واقعیته. حال به هر چیزی که ما تعصب داشته باشیم. متاسفانه ما اینو داریم میبینیم. من دارم میشنوم، چون من دائما توی کلاب هاوس ریسرچ میکنم، میرم روی یوتیوب، اتاقایی که نمیخوام برم تو اتاقاشون از روی یوتیوب تیکه ها رو میشنوم که برای اینکه آنالایز بکنم که چه اتفاقاتی داره میفته. در کنارش هم برنامه ریسرچ های دیگه. مسئله اینجا اینه که الان تو این شرایط که من باز دیشبم گفتم تو اتاق رئیسی و فرج سرکولی، اگر بشه هر چه زودتر چند نفر از هر کدوم یکی که واقعا خودشیفتن، یعنی خود حزب معرفی بکنه فردی رو که انسانیت داره، دلسوز واقعیه، تعصب نداره، آدم اینی که نیست که بگه من فقط من، بلکه اون لطافت فلکسیبیلیتی رو، انعطاف پذیری رو داره، تعصب نداره، از همه مهمتر دلسوز واقعیه برای الان و فردای اینا و به فکر پست و مقام هم نباشه. این میشه یک انسان مبارز واقعی. کسی که به فکر فردای کرسی خودش هست یک مبارز واقعی نیست. حق داره فردا کرسی داشته باشه، حق داره فردا کاندید کنه خودش رو، اما نیت اصلیش عدد روانشناسی دارم بگم نباید برای فرداش باشه، چون اصل قضیه رو از دست میده. پوینت منو متوجه میشید؟ این از نظر روانشناسی دارم بگم مهمه. اگر احیانا توی مبارز فکر میکنی فردا میخوای رئیس جمهور بشی و نماینده مجلس بشی، اینو از خودت از بین ببر الان تا بتونی بهتر بتونی فکر کنی. اگه بتونن هر کدومشون یه نفر معرفی کنن به این 4-5 نفر و از بلوچستان، از کردستان، از عربهای عزیز ما، از خوزستان، از هر جا که هر چیز دوستر این تشکل شکل بگیره، این هماهنگی شکل بگیره، دهنها بسته بشه و دیگه فرصت هایی برای بهانه گیری نباشه. مردم داخل کشور بسیار از نظر روحی روانی قوی میشن. اینا رهبر نیستند. ببین فورا میان میگن ما اینا رهبر ما نیستن. من دیروزم توی یکی اتاقا گفتم مسیح علی نژاد از طرفدارای خودشو داره، شاهزاده رضا پهلوی طرفدارای خودشو داره، دختر گل شما نازنین طرفدارای خودشو داره، علی کریمی همچنین، محمد اسماعیلیون همچنین، علی دایی همچنین، بریا قفوریان هر کدومشون، در احزاب هم همچنین،
هر کدوم طرفدارای خودشون رو دارن. استبداد مستبد نباش، استدلال بیار به جای استبداد در مغزت. استدلال اینه که تو نمیتونی حذف کنی، چون طرفدار اون فرد نیستی حذفش کنی. من کاری به سایبریا و حکومت جمهوری ندارم، روی سخن من به مردمه، به این افرادی که دائما میان جبهه‌گیری میکنن. و اگر بشه یک همچین تشکلی هر چه زودتر پیدا بشه، مردم ایران قوی تر میشن داخل و خارج از کشور. امید ناامیدی رو به امید بیشتر و خروش و این خروش انقلابی و این خشم مقدس رو قوی ترش میکنن. در آخرم بگم امیدوارم پدر بزرگ مادر بزرگ ها الان دیگه در خط اول خیابان ها باشن، که بعدا توضیح میدم چرا. بله دکتر حسینی، مطالب دکتر بابک رو شنیدیم و اسامی رو هم که مطرح کردن. شما، من نمیخوام شما رو آن دی اسپات بذارم، روی از خطه کردستان شما کیا رو معرفی میکنه اگر قراره که در این ائتلاف بشینن؟ حق دارین 2 تا 3 تا 10 تا هر چی که میخواین معرفی بکنید، فقط برای اینکه از شما بشنویم که نظر شما چی هست، به علاوه صحبت هایی که دکتر بابک کردم. بله. آقای افشین جم، اجازه بدید من بگم که ما در یک در حالت یک جنبش انقلابی هستیم که داره حکومت جمهوری اسلامی رو سرنگون میکنه و به نظر من به اونجا هم خواهیم رسید، هیچ شکی در این نیست. برای اینکه رهبری شکل بگیره، خب این پروسه باید طی بشه. ما نباید نگران باشیم که رهبری وجود نداره، چون من شخصا معتقد هستم هم در خارج از کشور و هم در داخل کشور رهبر وجود داره. زندان‌های ما پر از رهبره، خیابان‌های ما پر از رهبره. ما یک رهبر کاریزماتیک فردی نمی‌خوایم، یک رهبر جمعی می‌خوایم و اون هم داریم. به نظر من در طول این 2 ماه و چند روزه در خارج از کشور، اپوزیسیون خارج از کشور خیلی خوب کار کرد. نتیجه خوب کار کردن اپوزیسیون خارج از کشور باعث میشه که حامد اسماعیلیون نتیجهش بشه که وقتی یک فراخوان میده 100,000 نفر در برلین جمع میشه. نتیجه این همکاری در خارج از کشور میشه مسیح علی نژاد، علارغم اینکه سالهای سال داره تلاش میکنه، ولی الان داره نقش تاثیرگذار بسیار خوبی رو داره در سطح جهانی ایفا میکنه. نازنین عزیز، سالهای سال هست که به دنبال ائتلاف و همکاری برای اینکه بتونه نقشی داشته باشه به عنوان مشاور در بین ماها افراد فرد شناخته شده ای هست، یا مثلا حتی خانم بنیادی و آقای رضا پهلوی که خب دیگه حرفی درش نیست، چون تا به حال بسیار خوب کار کرده، از مردم حمایت کرده، بسیار شخصیت خوب و قابل احترامی است. و به اضافه این که در میان کردها و در میان بلوچ‌ها من فکر میکنم کسانی هستند، به خصوص کردها، از این نظر چون سازماندهی دارن، تشکیلات دارن، افراد سیاسی هستند و وقتی بخوان مدیریت بکنن به نظر من خیلی خوب میتونن مدیریت بکنن. و این هم اضافه بکنم، رهبری باید یک چیز ارگانیک باشه، باید خیلی طبیعی باشه، نمیشه چند نفر رو به طور تصنعی کنار هم گذاشت. این افراد باید با هم رابطه بتونن برقرار بکنن. اگر این رابطه رو برقرار نکنن دوباره میشه مثل شوراهای دیگه که تشکیل شده و به جایی نرسیده. چند شورا در خارج از کشور تشکیل شده، چند تا جبهه و سازمان تشکیل شده، خب اینها هیچ کدومشون نرسیدن به اون جایی که ما نیاز داریم. ولی ما میبینیم که در طول این مدت این تولیدات داره بالا میاد. ببینید مثلا ما در کردستان آقای عبدالله مهتدی رو داریم، آقای خالد عزیزی رو داریم، آقای علیزاده رو داریم، خانم ناهید بهمنی رو داریم. چرا که نه؟ اگر یک تعدادی که واقعا تا به حال نشون دادن، تجربه نشون داده، اینها دلشون میسوزه برای این کشور در کنار هم بشینن و یک شورای هماهنگی درست بکنن، من فکر میکنم مورد استقبال همگی ما در خارج از کشور و همینطور در داخل کشور قرار خواهند گرفت. بله خیلی ممنون. اسامی بسیار مهمی رو گفتیم و این اسامی که اشاره کردین جزء لیست منم هست، ولی نمیخواستم بگم. خوشحالم که شما گفتین و حقیقت اینه که این ائتلاف انجام بشه.
بسیار بسیار نیاز داریم. دکتر بابک، یک دقیقه و 10 ثانیه مال شماست، هر چی دوست دارید خواهش میکنم در هر موردی دارین بفهمین که برنامه رو ببندیم. خواهش میکنم. من میگم اعتصابات خیلی خیلی مهمه، هر چی بیشتر تلاش برای اعتصابات و این دفاع مشروع که ما حقمونه، در کنارش هم اعتصابات باید حتما و حتما باشه. دنیای غرب، سازمان ملل، ببینید چه قوقایی کردن. دنیای غرب داره به ما نگاه میکنه، آلمان، فرانسه، همه دارن الان جهتشون به طرف ملت شده و بر علیه دولت جمهوری اسلامی. پس الان باید خیابان‌ها هم شلوغ بشه. الان حرکت‌های میدانی خیلی خیلی مهمه. خواهش و تمنای من از پدر بزرگ، مادر بزرگ هاست و پدر مادرها، یعنی تو اون سن، منظورم اون سن هاست، ما به اندازه کافی در بخصوص در طول تمام سالها و بخصوص در عرض این دو ماه خورده‌ای ما کودک و نوجوان خون دادیم. الان وقت اون هستش که پدر بزرگ اون سنها بیان در صف اول باشن. وقتی آنها در صف اول باشن و هر کسی که هر چقدر میتونه در خانه و بیرون از خانه تلاش هایی برای خودش بکنه برای این انقلاب، یعنی ما خاکستری ماکستری دیگه من نمیفهمم. اگر تو هنوز نمیفهمی که کی جنایت کاره و طرف کی باشی، خب طرف اونوری هستی یا بیشعوری، وگرنه نمیشه که. پس الان باید وقت این هستش که میتونی هر کاری که میتونی بکنی در دنیای مجازی پست کن، در همه جا غذا درست کن، اگر کمک های اولیه رو سعی کن جمع آوری بکنی، پارکینگ خونت رو، بالاخره یک کاری باید بکنی، ساندویچ درست کن بیار، بچه ها دارن تظاهرات میکنن، ساندویچ بهشون بده، آب بهشون بده، برو. این حرکت ها از نظر روانی به خود انسان احساس خیلی آرامش میده، احساس اخلاق و وجدان میده و این کمک میکنه که ما حرکت های میدانیمون مثل میدان هر مصر واقعا تاریخ سازش. بله، خیلی ممنون. من استفاده کردم از هر دو شما فرهیختگان، سپاسگزارم که وقت گذاشتین اومدین، امیدوارم که به زودی باز هم در خدمتتون باشم. با حضور شما از بینندگان عزیزمون بدرود میگم تا اطلاعات بعدی.